یک مهندس معمار مسئولیت بزرگی روی دوشش داره، چون همواره باید هنر و مهندسی رو با همدیگه تلفیق کنه و یک کار خارق‌العاده تحویل جامعه بده. سلام، من الهام کیانی هستم. با جلسه بعدی از سری آموزش‌های روید در خدمتتونم. اگر تا این لحظه کانال الهام آرکن لایف رو هنوز سابسکرایب نکردید، لطفا همین الان سابسکرایب کنید و دکمه نوتیفیکیشن رو فعال کنید که آموزش‌های بسیار کاربردی دارم آپلود میکنم. در این جلسه ما آموزش کفسازی داریم و همچنین در طول جلسه به نکات مهمی اشاره میکنم. حتما تا انتهای ویدیو همراه من باشید تا نکته ای رو از دست ندید. اوکی، let's jump into Revit. دوستان میریم ادامه پروژه‌مون رو داشته باشیم. همون پروژه قبلی رو باز کردم. در این پروژه ما میخوایم فلورها رو رسم کنیم، یعنی کف رو رسم کنیم. نکته مهمی که باید بدونید اینه که والها، فلورها، سقف‌ها و همچنین توپوسالید دارای لایه‌های مختلفی هستن که ما میتونیم با جزئی ترین دیتیل ها اینها رو ترسیم کنیم. و نکته بعدی که در اینجا باید بهش اشاره کنم راجع به اینه که اگر بخوایم اصولی کار کنیم باید کف سازه‌ای رو از کف معماری کامل جدا کنیم. پس ما اول میایم کف سازه رو میکشیم، یعنی structural floor، و بعد میایم کف معماری رو میکشیم، یعنی architectural floor. اوکی، وارد تب آرکیتکچر میشیم و از اینجا گزینه فلور رو باز میکنیم. میبینید اینجا دو تا حالت داره، فلور آرکیتکچرال و فلور استراکچرال. روی فلور استراکچرال میزنیم. بچه‌ها وقتی که باز میشه یه صفحه درا بهمون میده و توی پراپرتیز این امکان رو بهمون میده که ما یه سقفی رو انتخاب کنیم، هر مدلی که میخوایم انتخاب کنیم. مثلا من این کانکریت رو انتخاب میکنم، وارد ادیت تایپش میشم و مثل همیشه دوپلیکیت میگیرم و اسمشو میذارم structural floor. اوکی. نکته ای که اینجا وجود داره، ما به تب استراکچر، قسمت استراکچر میریم و ادیت رو میزنیم. خب بچه ها، ما اینجا در حالت استراکچر فلور فقط کانکریت داریم، یعنی فقط میخوایم بتون ریزی کنیم دیگه، درسته؟ چون ما کف سازه رو میخوایم درست کنیم. در این صفحه‌ای که باز میشه یه پریویو داره که کف سازمون رو نشون میده و اینجا لایه‌های مختلف رو داره. بین این دوتا کور باندری استراکچر قرار میگیره. این استراکچر شما میتونید متریالش رو عوض کنید. روی میزنیم، این مربع اینجا، این صفحه باز میشه. ما میخوایم کانکریت خودمون رو بدیم. روی این گزینه، این دایره‌ای که اینجا هست یه علامت به علاوه روش داره، میزنیم، create new material رو میزنیم و رینیم میکنیم. اسم متریالمون رو میذاریم structural floor. اوکی، ما داریم یه متریال جدید میسازیم. بچه‌ها به این نکته توجه کنید، این مراحل برای تمام اون مواردی که اشاره کردم، چه سقف‌ها چه دیوارها، برای ساخت متریالش یکسانه. پس با دقت توجه کنیم و نکته برداری کنیم. خب یه متریال جدید ساختیم به اسم structural floor. وارد appearance میشیم و در این قسمت نگاه کنید، اینجا replace this assets رو میزنیم. صفحه اسستمون باز میشه و ما اینجا میخوایم یه کانکریت بذاریم. در سرچش کانکریت رو سرچ میکنیم. کانکریت. همونطور که میبینیم متریال های انواع مختلف کانکریت ها اومده. ما میتونیم هر کدوم رو که لازم داریم انتخاب کنیم. ببینید اینها قابل باز شدنه که راحت تر بتونیم ببینیم. مثلا همین کانکریت کاسینگ پلیس رو انتخاب میکنیم، روی این دکمه میزنیم تا اینکه به متریالی که ساختیم این رو نسبت بدیم. خب این اینجا اضافه شد. ما فعلا به قسمت اپیرنس کاری نداریم، به خاطر اینکه این قسمت برای رندر گرفتن ایناست. میریم قسمت گرافیک. در قسمت گرافیک یه شیدینگ داریم
که میتونیم بزنیم use render appearance، یعنی اینکه همون رنگ رندرمون رو بهمون نشون بده در حالت 3D، یا میتونیم اینو برداریم و خودمون یه رنگ بهش بدیم. یه سرفیس پترن داریم، یه کات پترن. سرفیس پترن رو که کاری نداریم چون میره زیر کف معماریمون. یه کات پترن داریم که اینجا میتونیم بهش پترن بدیم. چجوری بهش پترن میدیم؟ در این قسمت کلیک میکنیم و پترن کانکریت رو بهش میدیم. به همین راحتی. ما میتونیم به خاطر اینکه این حالت هچ کانکریت بهتر معلوم بشه این رو بذاریم رو حالت مشکی. اینجا یه رنگ توسی روشن‌تر بهش بدیم. اوکی، اپلای کنیم و اوکی. و میبینید که ما اینجا پریویوی از کانکریتمون داریم، یعنی کف سازمون داریم. اینجا بچه ها تیکنس باید بهش بدیم، یعنی ضخامت کف سازه که شما طبق نظر مهندس سازه این عدد رو وارد میکنیم. من الان اینجا گذاشتم روی 15 سانت. اوکی میکنم و اپلای میکنم و اوکی میکنم. وارد تب فرست فلور میشم. اینجا این مستطیل رو بر میدارم. فرست فلور ببینین از اینجا کامل تا آخرین ستون کف سازه ایمو میکشم. اوکی میکنم. میریم تو حالت 3D. اسکیپ رو میزنم. بچه ها ببینین چقدر کامل ببینین پوشش داد و کفریزی انجام شد. بچه ها من فکر میکنم که اجازه بدید من کف سازه رو انتخاب کنم. رو گراوند فلوره. اگه ببینین همچین اتفاقی میفته شما میایین به قسمت پراپرتیز و اینجا لولش رو تغییر میدید. روی فرست فلور میذاریم و وقتی که میایین این طرف ببینین اومدیم تو ویو درست در سر جاش قرار گرفت. میبینید کل تیرریزیمون رو پوشش داد و در جای درست قرار گرفت. حالا نکته‌ای که اینجا میخوام بهتون بگم راجع به سکشن باکسه. اگه من سکشن باکسم رو فعال کنم اینجا میتونم به کمک سکشن باکس یه سکشن بگیرم. بریم یه برش بزنیم. بیاریم از اینجا یه نگاه کنیم سکشن. ببینین کامل بتون ریزی شد. اینا تیرهای فرعی هستن، اینا تیرهای اصلی، اینا که ستونهای اصلیمون هستن. خب بچه ها کاری که الان میخوایم بکنیم اینه که ما میخوایم کف سازمون رو برای بقیه طبقات هم بکشیم. فعلا سکشن باکس رو اجازه بدید من خاموشش کنم. کف سازه رو انتخاب میکنیم. مطمئن بشید اینجا که کف سازه انتخاب شده. اوکی. اینجا کپی تو کلیپ بورد رو میزنیم. پیست رو میزنیم. الان تو سلکت لول برای کدوم لول رو میخوایم؟ لول 1 رو که داریم الان. کنترل رو نگه میداریم. لول 2، لول 3 و لول 4. اوکی رو که بزنیم همه طبقات کف سازش درست میشه. میبینید بچه ها چقدر کامل، دقیق و با دقت. خب حالا بریم بچه ها کف معماریمون رو بکشیم. چیکار باید بکنیم؟ رو فرست فلور میریم. روی فلور میریم آرکیتکچر فلور و این دفعه فلور آرکیتکچرال رو انتخاب میکنیم. بچه اینجا توجه کنیم که دوباره این اشتباه رو تکرار نکنیم. لولمون رو چک کنیم ببینیم رو کدوم لول قرار داره. خب لولمون درسته، یعنی سطحی که الان ما میخوایم فلور رو روش بکشیم روی فرست فلوره. اوکی اینجا یه فلور آرکیتکچرال انتخاب میکنیم. مثلا هر کدوم از اینها رو میتونیم انتخاب کنیم چون میخوایم لایه بندی کنیم دیگه. همین جنریک رو میزنیم.
میریم داخل ادیت تایپش، یه دوپلیکیت میگیریم و میزنیم architecture و اوکی. حالا با خیال راحت تغییرات لازم رو میدیم. در قسمت استراکچر ادیت رو میزنیم. نکته که اینجا باید خدمتتون عرض کنم اینه که وقتی که استراکچر رو اینجا توی قسمت فانکشن باز میکنیم حالتهای مختلف لایه ها رو نشون میده. یکیش استراکچراله که همون سازه است، یکی سابستریته که این نشان دهنده چیه؟ لایه پوشاننده یه گچ و خاکه، یکی ترمال ایر لیره که لایه عایقه و فینیش 1 و 2 داریم که فینیش 1 نازک‌کاری داخلیه، فینیش 2 نازک‌کاری خارجیه و از اینها الان ما میخوایم استفاده کنیم. خب بچه‌ها الان ما لایه استراکچر رو که ساختیم، پس نیازی به استراکچر نداریم، یعنی بتون ریزی دیگه نداریم در این قسمت، درسته؟ به جای استراکچر ما میایم لایه چی رو میذاریم؟ ملات ماسه و سیمانمون رو میریزیم. میایم یه دونه create new material میکنیم، از اینجا رینیمش میکنیم و اسمش رو میذاریم cement and sand mortar. اوکی. اینجا وارد اپیرنس میشیم و از این قسمت میریم سمنت رو پیدا میکنیم. خب اینجا بیایم به جای سمنت هم میتونیم این کانکریت رو استفاده کنیم. بریم تو کانکریت ها، چون سمنت رو نداشت. کانکریت رو باز کنیم. بیاین این خوبه. الان هم میتونیم لایت گری رو بذاریم، هم اینجا میتونیم چی بذاریم؟ از این قسمت بریم کانکریت ها رو ببینیم چه کانکریت داریم. کاستینگ پلیس میتونیم بذاریم. لایت گری رو میذاریم که فکر کنم از همه سبکتر و اوکی تره. ببینیم ما فقط اینجا ما میخوایم یه متریالی بهش بدیم که در ظاهر شبیه سیمان ماسه باشه. خب میریم تو گرافیک و اینجا رنگش رو تغییر میدیم. اوکی، اینو میبریم یه حالت مثلا صورتی مانند، مثلا دیگه همین حدودا. خیلی صورتی شد. بذاره بریمش بالاتر. اوکی. بچه خیلی صورتیش پررنگ شد. ببین یه ذره کم رنگ ترش کنیم، یه ذره حالت به نظرم این رنگ اوکیه. خب میایم در حالت کات پترن یه پترن چی بهش میدیم؟ سند بهش میدیم. هم سند داریم هم سندنس. سندنس رو میدیم که یه مقداری تعداد این هچاش بیشتر باشه. اپلای میکنیم، اوکی میکنیم. خب این حدودا 5 سانت. میایم اینجا یه لایه اضافه کنیم. بچه اینسرت رو که بزنیم لایه اضافه میشه. بین دوتا کور فقط یه دونه لایه داریم. با آپ و دان میتونیم اینا رو بالا و پایین کنیم. اینو میبریم بالا و اینجا میام بهش متریال مثلا سنگ میدیم. هم از اینجا میتونیم استون رو سرچ کنیم که اگر اینجا بود از همینجا متریال بهش بدیم که نداره. اگر نداشت
اینجا این به اضافه رو میزنیم، create material میزنیم و اسمش رو میذاریم استون و میریم داخل appearance و وارد asset میشیم و از اینجا یه استون مناسب کف پیدا میکنیم. خب استون رو باز میکنیم، مثلا میخوایم یه همین استون سفید خوبه دیگه میزنیم، متریال رو بهش نسبت میدیم. اوکی، گرافیکش هم که اوکیه، رنگش میتونیم سفید کنیم رنگشو. اوکی، اینجا یه دونه کات پترن بهش بدیم، کات پترن دیاگونال کراس هچ رو بهش میدیم و اپلای و اوکی. بچه اینجا تا ضخامت ندیم بهش، اینجا بهمون توی پریویو نشون داده نمیشه. میایم یه ضخامت 5 سانت هم به این میدیم. اینجا میدیم کم گذاشتم. اوکی، میبینید که استون هم به اینجا اضافه شد و اینجا 2 تا لایه داریم. این لایه ملاتوماسه، این هم لایه استونمون. استونمون رو میذاریم روی فینیشه. این بچه اینجا رینیم کنیم، یه ای کم گذاشتم. اوکی، اپلای. اوکی، خب همه چی شاکر شد. اوکی بچه ها، اوکی میکنیم، این هم اوکی میکنیم، وارد پروژه میشیم. از همین فرست فلور شروع میکنیم به کشیدن آرکیتکچر فلورمون، یعنی کف معماری. مربع رو برمیداریم از اینجا، از سر ستون تا سر این یکی ستون کف معماریمون رو میکشیم و اوکی میکنیم. بچه اینجا یه وارنینگ اوورلپ میده. چرا؟ چون 2 تا کف افتاده رو هم دیگه. به اندازه ضخامت کف معماری بهش های آفست فرام لول میدیم. ببینید که پراپرتیز این قسمت اینجا به اندازه 10 سانت بهش های لول میدیم. بریم تو 3D ببینیم دقیقاً کف معماریمون نشست روی کف سازمون. ببینید بچه ها اینجایی که خالیه چون قرار دیوار قرار بگیره. خب معمولا اصول کار اینه که اول دیوار کشی انجام میشه و بعد کف معماری رو قرار میدن، ولی چون الان ما داریم کار قسمت فلور رو آموزش میدیم، کف معماری هم بهتون آموزش دادم که خیلی با فلورها دیگه کاری نداشته باشیم. هرچند نکات مهمتری هم هست و نکات پیشرفته تری هم هست، در آموزش های بعدی حتما بهش اشاره خواهم کرد. اوکی، میریم این فلور رو ببریم به طبقات بعدی. ما در طبقه فرست فلور داریم، میایم کپی تو کلیپبورد رو میزنیم، پیست رو میزنیم، الاین تو سلکتد لول رو میزنیم و در طبقه دوم و کنترل رو میگیریم و سوم هم میبریم و اوکی میکنیم. بچه طبقه روف رو که نمیذاریم به خاطر اینکه متریال روف متفاوته. طبقه گراوند فلور هم هنوز کار نمی کنیم تا اینکه بهتون توپو رو آموزش بدم، یعنی توپو سالید رو آموزش بدم و بعد شروع میکنم بهتون کف معماری و کف سازه‌ای گراوند فلور رو آموزش میدم و با همدیگه رسمش میکنیم. خب دوستان بریم به روف و یک کف معماری براش بسازیم. همونطور که میبینید ما هیچ دیدی نسبت به بالا یا پایین این طبقه نداریم. نکته‌ای که میخوام اینجا
خدمتتون عرض کنم و قابلیتی که در پراپرتیز وجود داره اینه که میایم قسمت پراپرتیز یه قسمتی داریم به اسم آندرلی. در قسمت آندرلی رنج دیدمون رو نشون میده، یعنی میگه که از بالا به پایین نگاه کنی، از پایین به بالا نگاه کنی و اینکه وقتی به پایین نگاه میکنیم تا کدوم طبقه نشون داده بشه. ما میگیم که بیس لولمون طبقه الان روی روفینگ یه طبقه پایین ترش رو نشون بده، مثلا طبقه سوم نشون بده. رنج لولمون هم که همون روف باشه و روی لوک داون باشه. یعنی الان ما طبقه پایین هم داریم میبینیم چون لوک داونه. حالا میایم چیکار میکنیم؟ یه فلور برای این طبقه میکشیم. اوکی، اینجا یه فلور انتخاب میکنیم، اینم حدودا 10 سانت. میایم داخل edit تایپش دوپلیکیت میگیریم، اسمشو میذاریم architecture roof floor. اوکی میکنیم، وارد edit تایپش میشیم و اینجا میایم بهش یه متریالی میدیم. فکر میکنم که همین خوبه، اصلا لازم نیست که متریال بسازیم. مسین یونیت براش خوبه، همه چی هم داره، کات پترن هم داره، رنگش هم مناسبه و اوکی میکنیم. تیکنسش هم که مثل بقیه لول ها، ببخشید مثل بقیه لول ها همون 10 سانت میذاریم. اوکی میکنیم و اوکی میکنیم. مستطیل رو بر میداریم و طبقه آخرم کف معماریش رو میکشیم. دوباره وارنینگ اوورلپ میده، میایم به اندازه ضخامت کف معماری بهش چی میدیم؟ آفست میدیم 10 سانت. میریم تو 3D ببین کف پشت بامم ریختیم و حالا بعدا در آموزش های بعدی شیب بندی رو بهتون آموزش میدم که چجوری پشت بام رو شیب بندی کنی، همچنین سرویس ها رو. تا همینجا سیو میکنیم. خب دوستان، به پایان این جلسه از آموزش رویز رسیدیم. در این جلسه ما کاملا با کف سازی و کف معماری آشنا شدیم، با لایه بندی ها کامل آشنا شدیم، یاد گرفتیم که چجوری یک لایه رو اضافه و یا کم کنیم و یاد گرفتیم که چجوری به لایه ها متریال و ضخامت بدیم. همچنین به نکته مهمی در قسمت پراپرتیز اشاره کردم. ویدیو رو حتما کامل ببینید، نکته برداری کنید و شعار همیشگی من تمرین و تمرین و تمرین. دوستان، اگر در طول مشاهده ویدیو به سوالی برخوردید حتما در کامنت ها بهش اشاره کنید، من پاسخگو هستم. اگر این ویدیو براتون مفید بوده لایک کنید و برای دوست مهندستون شیر کنید و همچنین اگر تا این لحظه سابسکرایب نکردید روی دکمه سابسکرایب بزنید که واقعا ویدیوها بسیار کاربردی و مهم هستند. دوستتون دارم و خدا نگهدار.